امشب در 24 درخواست نتانیاهو از ترامپ برای فشار بیشتر بر جمهوری اسلامی تا فروپاشی. همزمان با خبر تمدید احتمالی سفر نخست وزیر اسرائیل به آمریکا، واشنگتن تحریم‌های تازه‌ای علیه شبکه مالی سپاه قدس وضع کرده. تاکید گروسی بر بازرسی سختگیرانه از برنامه هسته‌ای به عنوان تنها راه موجود برای جلوگیری از دستیابی تهران به بمب اتم. نتانیاهو اما میگه ایران از ترس تکرار حملات برنامه هسته‌ایش رو دنبال نمی‌کنه. ادامه واکنش‌ها به صدور فتوای محارب بودن ترامپ و نتانیاهو، سازمان اتحاد علیه ایران هسته‌ای خواهان تحریم روحانیون و نهادهای وابسته به جمهوری اسلامی شد. و موج جدید تورم خوراکی‌ها در ایران، پیامد اقتصادی جنگ با اسرائیل. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل در حال بررسی تمدید سفرش در آمریکا تا پایان هفته است تا احتمالاً گفتگوی تازه‌ای بین او و ترامپ انجام بشه. همزمان بنابر بعضی گزارش‌ها نخست وزیر اسرائیل از کاخ سفید خواسته افزایش فشار حداکثری بر جمهوری اسلامی تا فروپاشی حکومت ایران ادامه پیدا کنه. نتانیاهو ساعتی پیش هم با پیت هگست وزیر دفاع آمریکا در پنتاگون دیدار کرد. همزمان دولت آمریکا هم 22 شرکت مستقر در هنگ کنگ، امارات و ترکیه رو به اتهام دور زدن تحریم‌های نفتی ایران و همینطور تامین مالی نیروی قدس سپاه پاسداران تحریم کرده. همکارم سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا و آرش علایی از کاخ سفید با ما هستن. آرش، با تو شروع می‌کنم. حتی برای نخست وزیر اسرائیل، حتی برای کسی مثل آقای نتانیاهو اینقدر طولانی ماندن در واشنگتن دی سی کمی غیر معمول هست. چه می‌دونیم در مورد تمدید سفر او و آن چیزی که او دنبالش هست در پایتخت آمریکا؟ ببین، همین الان که صحبت میکنم آقای ترامپ میزبان چند رهبر کشوران مختلف آفریقایی است بر سر مسائلی که بیشتر اقتصادی است. اما شنیده های من اینجاست، خبرنگاران اسرائیلی این است که یکی از این کشورها موریتانی، آقای ترامپ میخواهد رئیس جمهورش رو بکشد کنار، با آقای نتانیاهو بنشینن سر یک میز و کاخ سفید امیدوار است که موریتانی به کشورهای عضو پیمان ابراهیم بپیوندند. نه، موریتانی رو تایید کرده است. کاخ سفید هم فعلا گفته است چارچوب ملاقات‌های پرزیدنت ترامپ فعلا مشخص شده است، در مورد اسرائیل نیست. اما خودش نشان دهنده این است که چقدر کاخ سفید در حال تلاش‌های دیپلماتیک است برای اینکه موقعیت متحد خودش رو تقویت بکنه. امروز شما اشاره کردید آقای نتانیاهو با پیت هگست وزیر دفاع ملاقات داشته است. آقای پیت هگست اسرائیل یک متحد نمونه خوند و گفت خیلی کشورها ادعای اتحاد میکنند اما اسرائیل واقعا نشون داده است که متحد آمریکاست. بعد هم آقای نتانیاهو یک مصاحبه دیگر داشت با شبکه فاکس نیوز. در اون شبکه گفت ایشون و آقای ترامپ معتقد به سیاستی هستند که بهش میگن peace through strength، یعنی قدرت از طریق صلح. و آقای نتانیاهو گفت قدرت رو نشون داده است آمریکا و اسرائیل، نشون دادن در طول چند هفته اخیر در خاورمیانه و امیدوارن نتایج نشان دادن این قدرت رو ببینن. بعضی ها این رو تعبیر کردن به اینکه آقای نتانیاهو در واقع تمکین دارد میکند از آقای ترامپ. صحبت ها این بود که از وقتی که اسرائیلی ها آمدند از هفته گذشته اینجا، همونجور که تو گفتی، حالا آقای نتانیاهو 2-3 روز است اینجاست، دیپلمات های اسرائیلی یک هفته است که در دی سی هستن، با انواع اقسام و مقامات دولت ترامپ دیدار داشتن. از همون اول هم که اومدن اسرائیلیا دی سی از هفته گذشته صحبت ها خیلی جدی و محکم بود. اسرائیل گفت خطر جمهوری اسلامی کم نشده است، گفت خطر برنامه هسته‌ای از بین نرفته است، عقب افتاده است. برنامه موشکی جمهوری اسلامی و برنامه نیابتی هم اسرائیلیا گفتن روی میز است. آقای ترامپ از اونور سعی می‌کرد از طریق مطبوعات و به صورت مستقیم این سیگنال رو بدهد که فعلا به دنبال آتش‌بس است. فعلا میخواد این آتش‌بس بین اسرائیل و جمهوری اسلامی باقی بماند، میخواد صلح در منطقه برقرار بشود. امیدوار است دولت ترامپ بتونه تا پایان این هفته یا نهایتا اول هفته دیگه با عباس عراقچی بشینن سر میز، به امیدی که از طریق دیپلماتیک به یک راه حلی برسند برای برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی. بنابراین صحبت‌های آقای نتانیاهو امروز رو مطبوعات آمریکایی تعبیر کردن به اینکه اسرائیل در حال تمکین از ترامپ است، نمیخواد خودسرانه دوباره حمله کند به جمهوری اسلامی، میخواد وقت بدهد به دولت ترامپ که اونها موارد سیاسی خودشون رو پیگیری بکنن. اگر جمهوری اسلامی در طول این هفته آینده
قبول نکرد شرایط دولت ترامپ رو، اون وقت است که امریکایی‌ها احتمالاً اجازه خواهند داد به اسرائیل که حملاتشون رو دوباره شروع کنن و امکان دارد حتی آمریکایی‌ها درگیر این هم بشود. یه چیز دیگه هم که من باید اضافه کنم، 30 ثانیه بهم وقت بدید، این است که برخی صحبت‌ها در کاخ سفید راجع به این بود که اگر قرار باشد جمهوری اسلامی برنامه هسته‌ایش رو ادامه بدهد، آمریکا مجبور است هر چند وقت یه بار برد اونجا رو بمباران کند. پس چه بهتر که در کاخ سفید میگویند خودشون این بمب افکن‌های بیدو و اون بمب‌های GBU 57 رو که بانکر باستر هستن و سنگر شکن هستن خودشون بدن اسرائیل و اسرائیلی‌ها خودشون همچین کاری رو انجام بدن. و آقای نتانیاهو گفته از این پیشنهاد بسیار استقبال می‌کند. باید دید سنای آمریکا روی خوششون میدهد به فروش جنگنده‌های B2 به اسرائیل یا خیر. سمیرا، در این حال هم می‌بینیم که همزمان با سفر نخست وزیر اسرائیل به آمریکا تحریم‌های جدیدی علیه نهادهای مختلفی وضع شده، نه فقط در ایران، در بعضی کشورهای دیگر، و زمزمه این هم هست که آقای نتانیاهو به دنبال فروپاشی حکومت در ایرانه و داره با آمریکایی‌ها هم برای همین فشار میاره. فرداد وزارت خزانه‌داری 22 فرد و نهاد رو مورد تحریم قرار داده. مشخصاً برمیگرده به نفت و عایدی مالی نفت، یعنی بانکداری در سایه‌ای که وجود داره پیرو فروش نفت و خود بحث فروش نفت با دور زدن تحریم‌ها که افراد و نهادهایی هستند در ترکیه، در امارات متحده عربی، در هنگ کنگ که ایالات متحده مورد تحریم قرار داده در جریانی که در زمانی که جنگ بین اسرائیل و جمهوری اسلامی در جریان بود هم ما اون زمان هم شاهد وضع تحریم بودیم. الان هم در دوران آتش بس شاهد این هستیم که آقای ترامپ باز همچنان داره تحریم هایی رو وضع میکنه. این فشارهای اقتصادی ادامه خواهد داشت، بیشتر هم خواهد شد. روز گذشته که با هم صحبت میکردیم در رابطه با آن چیزی که آقای نتانیاهو مد نظرش هست برای جمهوری اسلامی، اون اند گیم، اون هدف غایی که میخواد در رابطه با جمهوری اسلامی اتفاق بیفته، برای اون کار ایالات متحده حمایت‌های تجهیزاتی تسلیحاتی انجام خواهد داد. به لحاظ تسلیحاتی از اسرائیل حمایت خواهد کرد. از طرفی به لحاظ اقتصادی و به لحاظ دیپلماتیک جمهوری اسلامی رو تحت فشار قرار خواهد داد. یک روز بعد از صحبت‌هایی که با هم می‌کردیم تحریم‌های بیشتر رو شاهدش هستیم. تحریم‌ها گسترده‌تر هم در هفته‌های آینده خواهد شد. فشار اقتصادی بر جمهوری اسلامی افزایش پیدا خواهد کرد. در رابطه با فشار دیپلماتیک هم باید ببینیم هفته آینده‌ای که آقای ویتکوف در جریان شامی که آقای ترامپ و نتانیاهو داشتن گفت که قراره که ملاقاتی صورت بگیره. صحبت آقای ویتکوف این بود که هفته آینده یک چیزی شبیه این باید ببینیم که آیا اسلو نروژ شاهد اون نشست، اون مذاکرات خواهد بود یا نه، و در نهایت آیا اون خواسته‌ای که آقای ترامپ داره، اون خواسته حداکثری که به کل برنامه هسته‌ای کنار گذاشته بشه، آیا جمهوری اسلامی به اون گوش فرا خواهد داد یا نه. بحث به نظر میرسه یک مقدار داره از بحث غنیسازی فراتر میره، هرچند که این الان خیلی مبهم هست، در لفاف است، رسانه ها خیلی بازش نمیکنن. از سمت دولت ترامپ هم هنوز خیلی باز نشده اینکه آیا مسئله الان فقط غنیسازی است یا به کل هر گونه طرح و برنامه‌ای که وجود داره در رابطه با مسائل هسته‌ای رو جمهوری اسلامی باید بگذاره کنار. این روشن نیست و ممکنه در مذاکراتی که پیش رو هست این بخواد بیشتر روشن بشه. از طرف دیگه گفتگویی که آقای نتانیاهو انجام داده با فاکس نیوز هم یک بخش درخور توجه داره. فردا در رابطه با اورانیوم 60% غنیسازی شده که خب راجبش بحث و جدل زیاده و گم شده این که کجاش اتفاقی براش افتاده. آقای نتانیاهو میگه در طول 12 روز جنگ هرگز مورد هدف ما نبود که این ذخیره اورانیوم رو بخوایم بزنیم. اسرائیل به دنبال زدن این ذخایر نبود. به نظر میاد اگر اتفاقی افتاده در حمله ایالات متحده بوده. و آقای نتانیاهو در ادامه میگه که جمهوری اسلامی نباید این مواد رو در دست داشته باشه، اما توضیح نمیده که از چه طریقی این از دست جمهوری اسلامی خارج خواهد شد. ممنونم از هر دوی شما. سمیرا قرایی در وزارت خارجه و آرش علایی در کاخ سفید، هر دو از واشنگتن دی سی.
نخست وزیر اسرائیل در مصاحبه با فاکس بیزنس گفته ایران به دلیل ترس از حملات مجدد آمریکا یا اسرائیل برنامه هسته‌ایش رو دنبال نمی‌کنه. نتانیاهو با استناد به اطلاعات اسرائیل گفته محل تقریبی ذخایر اورانیوم مدفون شده ایران مشخصه، هرچند که به گفته او این ذخایر اورانیوم غنی شده به تنهایی برای ساخت بمب اتمی کافی نیست. همزمان مدیر کل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی میگه برنامه هسته ایران به دلیل توانایی‌های این کشور با حمله نظامی قابل نابودی نیست و تنها راه حل موجود توافق با تهران برای بازرسی سختگیران است. بهروز بیات مشاور پیشین آژانس بین‌المللی انرژی اتمی از وین و شکریا برادوس پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از ونکوور به ما پیوستن. آقای بیات، آژانس به نظر در موقعیت بسیار دشواری قرار گرفته، هرچند رسما ایران از NPT هنوز خارج نشده، اما قوانینی در ایران تصویب شده که معلق میکنه دست کم رابطه ایران با آژانس رو. از این طرف میبینیم آمریکایی‌ها و اسرائیلی‌ها به نظر دست کم در کوتاه مدت خیالشون از برنامه هسته ایران راحت هست. موقعیت آژانس الان چطوره؟ به نظرتون رابطش با ایران دوباره از سر گرفته میشه و اگر از سر گرفته باشه آیا دست کم همون دسترسی‌هایی که قبل از جنگ داشتن رو خواهند داشت یا نه؟ به نظر من اگر رژیم جمهوری اسلامی اندکی خرد داشته باشه قاعدتاً باید آژانس رو در ایران بگذارد، باید از غنیسازی صرف نظر بکند و به این ترتیب از احتمال جنگ جلوگیری به عمل بیاره. صحبتایی که به آقای گروسی رئیس آژانس نسبت داده شدن البته برای من اندکی جای تعجب دارن در مصاحبهش با روزنامه لهستانی، زیرا که دارای تناقضاتی هست. یه بخشی رو که شما مطرح کردید و درسته که میگه که با جنگ نمیشه این جلو این برنامه رو گرفت، بلکه باید تحت کنترل شدیدترین کنترل‌های آژانس باشد. به نظر من این حرف درستیه. اما آقای گروسی صحبت از این میکنه که جمهوری اسلامی الان هیچ نشانه‌ای نیست که بمبی در اختیار داشته باشد، اما وضعیت خطرناکی است. خب این تناقض توش نظر به وضعیت کنونی، نظر به این که برنامه غنیسازی جمهوری اسلامی برای آینده قابل پیش بینی خوابیده است. اینو با دقت کافی میشه گفت. فردون، نطنز، اصفهان اینا برای مدت شاید در ابعاد سال چند سال خوابیدن. خب یکی این موضوع که می‌بینید که آقای گروسی صحبتش تناقض توشه. یه جا دیگه آقای گروسی میگه که ایران توانایی‌های فنی داره. این هم بدیهیات. میدانیم که هر کشوری با تکنولوژی متوسط مانند ایران خب توانایی بالقوه ساختن بمب را دارد، منتها ایشون صحبت میکنه از چند ماه. خب این واقعا در تناقضه. یعنی همین آقای گروسی در مصاحبه با CBS یکی 2 هفته پیش مطرح کرد که ایران در چند ماه آینده میتونه غنیسازی رو شروع کنه. حالا میگه فاصله چند ماه تا ساختن بمب. خب این هم تناقضه. واقعیت اینه که حتی سازمان‌های اطلاعاتی امریکا، حتی اسرائیلی از ابعاد چند سال صحبت میکنه و نه چند ماه. ایلاز تعجب میکنم که آقای گروسی همچین موضوعی رو مطرح میکنه. یه جا دیگه هم میگه که اگر که بازرسی‌های آژانس در ایران صورت نگیرد، که قطعا باید صورت بگیرد به نظر منم، ولی ایشون میگه که این خطر بزرگی برای امنیت جهانیه. خب اینجا هم دوباره یک قلوف توشه. حالا سوال اینه که چرا اگه فرض کنیم واقعا این صحبت‌ها رو به این ترتیبی که نقل شده واقعا صحت داشته باشه به این ترتیب، اون جای تعجبه که یک دیپلماتی مثل آقای گروسی یک کنین صحبتی به این ترتیب با این همه تناقض بکند. از این نقطه نظر باید گفت که خب جای تعجب گفتم که یه دیپلمات هم میتونه حرفی رو بزنه با توجه به این که ما با 2 رژیم یاغی سر کار داریم. رژیم یاغی خامنه‌ای، رژیم یاغی نتانیاهو. باید
شرایط دیپلماتیک جور بشه که اینا به جان هم نیفتن. الان همین اطلاعاتی که از امریکا داریم بحث از میان دولت ترامپ و نتانیاهو که از جنگ دیگر جلوگیری کنن. نتانیاهو ظاهرا اصرار داره که جنگ رو ادامه بده و صحبت‌های یک دیپلماتی مثل آقای گراسی نباید کمک بکند که این تنش‌ها افزایش پیدا کنند. به اقتصاد واقعا تعجب میکنم که آقای گراسی چون این حرفایی رو زده. قطعاً باید از جمهوری اسلامی درخواست کرد که برنامه غنیسازیش رو به کلی ببنده است. همین الان بسته شده است، دیگه دنبال زنده کردنش نباشه. الان دیگه یه وقتی بود ممکن بود برنامه در حرکت وجود داره براش مشکل باشه. الان این برنامه غنیسازی دیگر به طور واقعی وجود ندارد و این باید کار رو برای جمهوری اسلامی آسان بکند که از این صرف نظر بکند و کشور ما رو نجات بده. خانم برادوس، چنین چیزی ممکن هست؟ چون قبل از این جنگ هم خب روابط ایران با آژانس پستی و بلندی زیاد داشت ولی دیگه تا این اندازه خصمانه نبود. الان علنا علیه گروسی مقامات جمهوری اسلامی صحبت کردن، آژانس هم رابطه چندان حسنه‌ای با تهران نداره. آیا میشه شرایطی رو تصور کرد که ایران در عمل غنیسازی برنامه هسته‌ایش رو بذاره کنار؟ مهم نیستش به عموم چه میگه، ولی در عمل چنین بکنه و روابطش رو هم با آژانس متوقف کنه؟ به نظر من با ادامه حضور جمهوری اسلامی در قدرت در ایران چنین آرزوی، چنین سیاستی غیر ممکن هست. مخصوصا الان جمهوری اسلامی با ضرباتی که در جنگ 12 روزه خورده، چیزی که به نظر من به دنبالش هستن ساخت بمب اتمه و این، ولی همونطور که خود نتانیاهو هم در همین مصاحبهش با فاکس نیوز داشته، با فاکس اکونومی داشته، اینو داره میگه که جمهوری اسلامی به خاطر ترس اینکه دوباره جنگ شروع بشه و دوباره مورد حمله قرار بگیرن داره به این طرف نمیره و وگرنه چیزی که از صحبت‌های خود مقامات رژیم، حالا اطلاعات اسرائیل و آمریکا به جدا، چیزی که داریم می‌بینیم اینه که به طرف فشاری که وجود داره یا سیاستی که وجود داره میگن خب دقیقاً مثل کره شمالی باشیم که این حمله صورت نمی‌گرفت اگه ما بمب اتم داشتیم، در حالی که می‌دونیم خب جمهوری اسلامی درسته در خیلی از این تبلیغاتشون که دارن میگن 2 تا قدرت اتمی به ایران حمله کردن، اسرائیل و آمریکا، ولی فراموش نکنید جمهوری اسلامی به 2 تا کشور اتم دارای بمب اتمی هم حمله کرد، هم به پاکستان حمله کرد، هم به اسرائیل که خب موثقا میگن حالا وجود داره یا نداره هنوز هم جای سواله، ولی شواهد نشون میده که اسرائیل دارای بمب اتمه. ولی جمهوری اسلامی هم به این کشورها حمله کرده، یعنی از نظر داشتن بمب اتم جمهوری اسلامیه که اگر داشته باشه خطرناکتر از کشورهایی که جمهوری اسلامی بهشون حمله کرده. ولی سیاست تهران اینه که ادامه بده این برنامه ها رو. برای همین هم نتانیاهو از 2 غده سرطانی داره نامی برای برنامه هستی، برنامه موشکی. هر 2 تا برنامه رو به عنوان خطری برای existential threat، یعنی خطر موجودیتی اسرائیل در نظر میگیرن و اینجاست که چیزی که الان اسرائیل دنبالشه اینه که تا جایی که الان اسرائیل قدرت داره در ایران و تمام آسمان ایران رو زیر کنترل خودش داره و در داخل ایران ساختاری که موساد درست کرده این ساختار رو در دست داره، کاملا اشتراک رو داشته باشه تا بتونه به نظر من دنبال تغییر رژیمه که تغییر رژیم انجام بده، چون که میدونه با تغییر نکردن رژیم و موندن خامنه‌ای در قدرت این ادامه برنامه جمهوری اسلامی برای به دست آوردن برای به دست آوردن بمب اتمی نه تنها ضعیف نشده بلکه بیشتر هم شده و اینکه دنبال برنامه‌ای هستن دوباره همون سیاستشون رو در منطقه ادامه بدن. برای همین هم هست من میگم بدون تغییر رژیم در ایران این خاورمیانه جدید، تغییر ساختار خاورمیانه، این هدف، این گل به هدف نمیرسن. هم آمریکا هم اسرائیل در برنامه‌ای که دارن به اون هدف نمیرسن اگر جمهوری اسلامی همین شکلی که الان هست بمونه. آقای بیات، این حرفای آقای نتانیاهو هم به نظرم جالبه، در عین حالی که در واشنگتن دنبال فشار بیشتر بر جمهوری اسلامی، حتی پشت پرده زمزمه‌هایی از تلاش برای سرنگونی حکومت ایران از جانب او مطرح میشه، اما در این حال میگه اینقدر ضربات سنگین بوده که به نظر او دست کم تا این لحظه که داریم صحبت میکنیم ایران به دنبال ترمیم برنامه اتمیش نیست. اینو چطور میبینید؟ واقعا تناقض در همه جا.
آقای نتانیاهو یه طرف این صحبتی رو میکنه که شما گفتید، به عبارت دیگر از یک طرف دنبال این است که اگه بشه جنگو ادامه بده، از اون طرف میگوید که خب رژیم جمهوری اسلامی الان روی برنامهش کار نمیکنه. از طرف دیگر رژیم خامنه‌ای، رژیم جمهوری اسلامی میگه که نه، این برنامه‌مون آنچنان که باید نابود نشده. یعنی واقعا عجیب است. قاعدتا باید به نظر من به طور واقعی برنامه غنی‌سازی جمهوری اسلامی اگر کلاً به لحاظ فیزیکی منهدم نشده باشه، به لحاظ کارکردی منهدم شده، یعنی نمیتونه کار بکنه. و رژیم جمهوری اسلامی اصرار داره که بگه نه، همچین ضرباتی وارد نشده، احتمالاً برای داخلی نیاز بهش داره. این تناقضات موجوده که خب واقعا توضیحش سخته. چرا آقای نتانیاهو از یک طرف طبق گزارش‌هایی که میشنویم فشارش رو به دولت ترامپ افزایش داده یا در حال فشارش رو نگه داشته که توافقی صورت نگیرد بلکه جنگ به پیش رانده شود. من بر این باورم که تغییر رژیم در ایران باید از طریق مردم ایران صورت بگیرد. هر تغییر رژیمی از بیرون فاجعه است. آقای ترامپ هم متوجه این موضوعه، ولی برای آقای نتانیاهو اهمیتی نداره. برای آقای نتانیاهو یک ایران پرآشوب شاید هم به نفعش باشه. اما واقعا تحولی که باید در ایران صورت بگیرد باید از طریق مردم ایران. من مطمئنم مخصوصاً با این ضرباتی که به رژیم جمهوری اسلامی وارد شده، با این سیاستی که رژیم خامنه‌ای به کار برده، با این توجه به اینکه عمق استراتژیکشون از بین رفته، عمق استراتژیک هسته‌ایشون عملاً از بین رفته، مردم ایران در میان مدت بتوانند از پس این رژیم جنایتکار در بیان. هر اقدامی از بیرون معلوم نیست به کجا بیانجامد. ممکنه سرنوشت عراق، ممکنه سرنوشت لیبی و سرنوشت‌های حتی شاید بدتر از اونها. اینو باید واقعا سرش توجه داشته باشیم به عنوان ایرانی که علاقه داره به مردم اون کشور. ممنونم از هر دوی شما. بهروز بیات، مشاور پیشین آژانس بین‌المللی انرژی اتمی از وین، و شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از ونکوور. در واکنش به فتوای مراجع تقلید شیعه و سخنان روحانیون وابسته به جمهوری اسلامی مبنی بر محارب بودن ترامپ و نتانیاهو و درخواست قتل اونها، سازمان اتحاد علیه ایران هسته‌ای خواستار تحریم آمریکا علیه روحانیون ارشد و نهادهای جمهوری اسلامی شده. این سازمان در بیانیه گفته صادرکنندگان چنین حکمی پشت نقاب دین پنهان شدند تا تروریسم رو در خارج از کشور ترویج بدن. این سازمان خواهان تحریم 11 فرد و 2 نهاد تحت قوانین ضد تروریسم آمریکا شده. ناصر مکارم شیرازی، علیرضا پناهیان، احمد خاتمی و نهادهایی از جمله صدا و سیما و حوزه علمیه قم در این فهرست هستند. جیسون برادسکی، مدیر سیاستگذاری اتحاد علیه ایران هسته‌ای از واشنگتن، به ما پیوسته. آقای برادسکی، فتوا یک امر دینی هست و اونایی که واقعا بهش اعتقاد دارن ممکنه دست به اقدام بزنن. چقدر فکر میکنید حتی اگر ایالات متحده اونطور که شما خواستید به دنبال تحریم این نهادها و افراد باشه، میتونه نتیجه بخش باشه روی زمین؟ متشکرم فرداد از دعوت شما. فکر میکنم این خیلی محتمل هست که دولت آمریکا این توصیه ها رو گوش بده، این فتوا رو از نزدیک دنبال کنه، برای اینکه این تهدیدی است علیه امنیت ملی ایالات متحده. میبینیم که این روحانیون جمهوری اسلامی دارن با شکنجه و قتل تهدید میکنن مقام های ایالات متحده رو. خب تهدید مستقیمی است علیه آمریکاست و در بعضی موارد حتی ممکنه که یک اعلان جنگ تلقی بشه. بنابراین جمهوری اسلامی الان به واقع داره بازی خطرناکی رو شروع کرده و خب دولت ترامپ این رو باید جدی بگیره. محتمل هست که جدی بگیره، برای اینکه نتایج مرگبار فتواهای گذشته جمهوری اسلامی رو در گذشته شاهد بودیم. به عنوان مثال سلمان رشدی در سال 2022 او رو چاقو زدن و تقریبا کشته شد در اون حمله.
این شرایط این چنینی به دنبال رهبران کشورهای دیگر رو رفتن، آیا خود اسرائیل و تا اندازه ایالات متحده این رو شروع نکردند وقتی رسما و علنا حرف از تلاش برای کشتن رهبر جمهوری اسلامی زدن؟ فکر میکنم که جمهوری اسلامی از 1979 به این سو در جنگ با آمریکا بوده. خون صدها آمریکایی، دستش به خون صدها آمریکایی آغشته است. اسرائیلی ها، عرب ها، ایرانی ها هم همینطور. این فهرست بلند بالایی است و هرگز جمهوری اسلامی پاسخگو نشده برای این اقداماتش و آیت الله علی خامنه ای در عمل رئیس یک سازمان تروریستی است. او پشت لوای مذهب و جایگاه مذهبی خودش به عنوان رهبر جمهوری اسلامی قائم میشه، اما نمایندگی ایران رو بر عهده نداره، نماینده جمهوری اسلامی است و به همین دلیله که ایالات متحده باید روی همین نکته تمرکز کنه. خون زیادی روی دستان او هست و بنابراین تحت قانون آمریکا باید پاسخگو بشه. برای همینه که ما خواستار پاسخگو کردن جمهوری اسلامی هستیم برای تهدید ایالات متحده و تشویق به خشونت علیه آمریکا. ولی از منظر قانونی آیا این تناقض رو نمی‌بینید؟ متوجه هستم که او رهبر یک حکومت استبدادی است، متوجهم که او یک دیکتاتور هست، ولی او تنها دیکتاتور و تنها حکومت استبدادی در جهان نیست. آیا این تبدیل به نرمی باید بشود که کشورها برند و سعی بکنند سران کشورهای استبدادی رو بکشند؟ خب در وهله اول آمریکا این حق رو داره که از خودش دفاع کنه و اگر که رهبر جمهوری اسلامی داره آمریکا و شهروندان آمریکا رو تهدید میکنه، اون وقت باید او رو پاسخگوی اعمالش کرد. امیدوارم که در یک دادگاه یک روز این اتفاق بیفته، اما خب باید واقع گرا باشیم. اینجا آیت الله خامنه ای خیلی ساده و راحت در تهران سالهاست که جلوس کرده و هرگز پاسخگوی هیچ کدوم از جنایاتش علیه در درجه اول مردم ایران نشده و همچنین شهروندان آمریکایی، اسرائیلی ها، عرب ها و بسیاری دیگر در سراسر جهان، از جمله شهروندان اروپایی رو هم فراموش نکنیم. بنابراین باید که یک پاسخگویی و یک مکانیزم پاسخگویی اینجا ایجاد بشه و آمریکا داره از حق خودش برای دفاع از خودش استفاده میکنه. در جریان جنگ و حتی بعد از جنگ ادبیاتی بسیار تندتر حتی با استانداردهای جمهوری اسلامی از سمت مقامات جمهوری اسلامی شنیدیم، از جمله همین محارب خواندن مقامات ایالات متحده آمریکا و اسرائیل، حتی تهدید رسانه‌هایی مثل خود ما. بعضی از اعضای خود سازمان اتحاد علیه ایران هسته‌ای هم در گذشته و حال شامل تهدیدهای جمهوری اسلامی بودند. چقدر نگرانید که اگر شرایط مشابه 12 روز جنگ دوباره پیش بیاد و جمهوری اسلامی واقعا مستاصل بشه، واقعا دست به اقدام عملی در خاک ایالات متحده آمریکا یا اروپا بزنه علیه چهره‌های مختلف؟ خب جمهوری اسلامی این کار رو همواره کرده، در گذشته هم کرده. شهروندان ایرانی رو هدف گرفته، جامعه ایرانیان مقیم خارج کشور، در خارج از کشور، منافع اسرائیل، منافع یهودیان، منافع آمریکایی ها رو از طریق نیابتی هاش و کسانی که اجیر کرده هدف گرفته. بنابراین ما به شدت باید مراقب باشیم با توجه به کارنامه این رژیم در استفاده از شبکه‌های نیابتیش که در آمریکا هم میتونه این کارو بکنه و وقتی که نیازمند باشه بر اساس فرمان رهبری این توطئه ها رو به جریان میندازه علیه آمریکا. بنابراین این خطری است که هست و باید که نیروهای انتظامی و اطلاعاتی ما با این قضیه مقابله کنن. اما فقط نباید یک پاسخ نیروهای انتظامی رو در اینجا داشته باشیم، باید که در حیطه سیاستگذاری اقدام کنیم و این چیزی است که ما خواستارش هستیم و این چیزی است که آمریکا و متحدانش باید انجام بدن، برای اینکه این تهدید رفع نخواهد شد تا زمانی که اینطور باشه. جمهوری اسلامی به این نتیجه خواهد رسید که خواهد دید که تروریسم جواب میده برای اینکه براش هزینه‌ای نداره. ممنونم. جیسون برادسکی، مدیر سیاستگذاری اتحادیه علیه ایران هسته‌ای از واشنگتن.
در ایران. عبدالله شهبازی محقق نزدیک به وزارت اطلاعات درباره وضعیت بحرانی بعد از جنگ با اسرائیل در حساب اکسش نوشته فضای کشور در دست به گفته او قدرت متخاصمه و مقام‌ها شبیه اعضای گروه‌های چریکی مخفی باید هر شب خانه امن عوض کنند. شهبازی همینطور به فعالیت یک شبکه ایرانی موساد اشاره کرده که به گفته او در کنار برتری هوایی و موشکی اسرائیل روی زمین هم فعال و تهدیدی جدی برای امنیت داخلی ایران ایجاد کرده. او این وضعیت رو حیرت انگیز و بی‌سابقه توصیف کرده. جمشید برزگر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از تورنتو، به ما پیوست. آقای برزگر، علیرغم رجزخوانی‌ها و لفاظی‌هایی که از مقامات جمهوری اسلامی چه در بیانات رسمیشون چه در صدا و سیمای جمهوری اسلامی میشنویم، در عین حال شاید یک بخش عملگراتر اونها رو هم کم و بیش میشنویم که دریافتند که چقدر ضربه سنگین بوده از سمت اسرائیل و چقدر میزان نفوذ جدی بوده. چقدر این فکر می‌کنید که رویکرد و تصمیمات حکومت از اینجا به بعد میتونه تاثیر بذاره؟ با سلام به شما آقای فرزاد و بینندگان شما. ببینید، صحبتی که عبدالله شهبازی کرده این که حیرت انگیزه، بله بسیار حیرت انگیزه، اما این که گفته بی سابقه است، خیر بی سابقه نیست. قبل از جنگ 12 روزه و کشتن دست کم 5 فرمانده ارشد نیروهای مسلح جمهوری اسلامی در آن واحد در اولین ساعات حمله اسرائیل به جمهوری اسلامی، در گذشته هم ما شاهد اقدامات و عملیات گسترده اسرائیل در خاک ایران بودیم. همه به خاطر داریم درست 4 سال پیش در تیر ماه سال 1400 علی یونسی وزیر اسبق اطلاعات جمهوری اسلامی هشدار داده بود که نفوذ موساد در داخل حکومت به قدری زیاده که همه رهبران جمهوری اسلامی و مقامات بلندپایه باید نگران جان خودشون باشن و دیدیم که این حرف هم در واقع دقیق و درست بود، هشدار بجایی بود. شما در مثلا مورد کشتن محسن فخریزاده شاهد قدرت عملیاتی اسرائیل در خاک ایران بودیم، یا در دزدیدن اسناد هسته‌ای از سربوزآباد شاهد توانایی و چیرگی کامل موساد بر فضای امنیتی داخل کشور بوده. بنابراین در گذشته هم یا در مثلا ترور اسماعیل هنیه نمونه های متعدد و فراوانی هست که نشون میده که موساد در طول سالهای گذشته کاملا جای پای محکمی در درون قدرت پیدا کرده بدون اینکه هیچ ربطی اساساً برخلاف چیزهایی که امروز مقامات جمهوری اسلامی میگن شهروندان بیپناه افغانستانی یا شهروندان بیپناه ایرانی رو مورد اتهام قرار میدن یا حتی با این اتهام‌های جعلی جان اونها رو میگیرن و به قتلشون میرسونن، چون این نفوذی قطعاً در بالاترین سطوح قدرت در جمهوری اسلامی باید باشه که بتونه به راحتی شناسایی بکنه فرماندهان نظامی رو. صحبت‌های دختر علی شادمانی که بعد از کشته شدن غلام علی رشید جایگزین او شد و فقط 4 روز در واقع دوام آورد، به روشنی نشون میده که مسئله به مراتب فراتر از این هست که حتی بخوان مثلا از روی دستگاه‌های الکترونیکی یا موبایل یا این در واقع شیوه‌های این شکلی مکان این افراد رو پیدا بکنن. به راحتی اونها رو میتونن پیدا بکنن و به قتل برسونن بدون اینکه ردی از خود باقی بگذارن یا حتی هزینه‌ای بدن یا کسی در این زمینه دستگیر بشه. این یک در واقع هشدار فوق‌العاده جدی است. علیرغم رجزخوانی‌هایی که می‌کنن، صحبت‌هایی که می‌کنن مقامات جمهوری اسلامی، می‌بینیم که به روشنی خودشون بیش از هر کس دیگری از واقعیت امر آگاه هستن. با گذاری اختیارات علی خامنه‌ای به شورای عالی سپاه یا با گذاری اختیارات نداشته، البته اختیارات نداشته مسعود پزشکیان به عنوان رئیس دولت در جمهوری اسلامی به استانداران، نشون میده که تا چه اندازه عالی‌ترین مقامات جمهوری اسلامی نگران جان خودشون هستند. اونها به روشنی دیدن، به خاطر دارند که در حزب الله
چه اتفاقی افتاد برای حسن نصرالله و جانشین او و فرماندهان ارشد حزب الله، یا همینطور در مورد کسان دیگری که مثلا در غزه، در حماس یا در جای دیگه هدف قرار گرفتن. بنابراین نیازی به صحبت عبدالله شهبازی نبود و این روشن بود. شما می‌بینید که علی خامنه‌ای به جز یک شبی که در طول بیش از یک ماه گذشته در واقع در انظار عمومی ظاهر شد، هنوز هم در پناهگاه و مخفیگاه خودش به سر میبره و غایب هست از انظار عمومی و دیگر مقامات بلندپایه. هنوز که هنوز هست، نام فرمانده بزرگترین و اصلی‌ترین قرارگاه جنگی جمهوری اسلامی، قرارگاه خاتم الانبیا، فردی که جانشین غلام علی رشید و علی شادمانی شده، اعلام نمیشه. همین اینها به روشنی بیانگر همین واقعیتی است که البته عبدالله شهبازی هم گفته واقعیت عیانی است که اونها نگران جان خودشون هستند و مانند گروه‌های زیرزمینی در واقع در ایران دارند زندگی میکنن. ولی خب گروه خونی جمهوری اسلامی با گروه‌های زیرزمینی یکم متفاوته. مقامات جمهوری اسلامی نمیتونن واقعا مثل حزب الله لبنان یا حماس یا حوثی ها بخوان به زندگیشون ادامه بدن، به علاوه اینکه بالاخره یک کشور بالای 90 میلیونی رو دارن کنترل میکنن. خیلی از اونها عافیت طلبن، فرزندانشون در دبی و ترکیه و تورنتو و جای دیگر دارن زندگی میکنن. اگر واقعا اونطور که شما میگید اینها رو دریافتن، چطور هستش که همچنان دارن لفاظی میکنن و رجزخوانی میکنن؟ ببینید آقای فرزاد، ما با دو واقعیت مواجه هستیم. یکی ماهیت و سرشت جمهوری اسلامی است که در طول 4 دهه گذشته دگردیسی پیدا کرده و واقعا به یک گروه و سازمان تبهکار تروریستی مثل حماس، مثل حزب الله، مثل داعش، القاعده تبدیل شده. شیوه زیست و رفتار مخفیانه مقامات جمهوری اسلامی هم این رو نشون میده. در جنگ 12 روزه هم این پرده کاملا برافتاد و روشن شد که هیچ تفاوت ماهوی بین جمهوری اسلامی، گروهی که قدرت رو در سرزمین ایران به دست دارن، و گروه‌های تروریستی وجود نداره. تنها تفاوتی اگر وجود داره این هستش که مثلا حزب الله لبنان جنوب لبنان رو یا جنوب بیروت رو در کنترل داره، حماس غزه رو در کنترل داره. شوربختانه از بعد حادثی ما ایرانی‌ها، جمهوری اسلامی توانسته بر سرزمینی با وسعت و قدمت و فرهنگ و تاریخ و ثروتی به اندازه ایران دست پیدا بکنه. منتها خب این هم هست، بله، به دلیل اینکه عملاً جایگزین حکومت شده، میراثدار ساختار حکومت و دولت در ایران شده، وظایفی رو هم بر عهده داره و این دو در واقع در هم آمیختن و آمیزی از اینها رو به وجود آوردن. منتها این واقعیت که جمهوری اسلامی به عنوان یک نیرویی که قدرت رو در دست داره، سازمان حکومتی و اداری رو در کشور در دست گرفته، تغییری در این واقعیت ایجاد نمی‌کنه که ماهیتی تروریستی پیدا کرده. یعنی جمهوری اسلامی بسیار بسیار شبیه است به حزب الله لبنان، بسیار بسیار شبیه است به گروهی مثل حماس. می‌بینید که اتفاقی هم که میفته اینه، شما می‌بینید هیچ یک از پروتکل‌هایی که در مورد حکومت‌های عرفی و نرمال در جهان وجود داره در مورد جمهوری اسلامی صدق نکرد. هم اسرائیل به خاک ایران حمله کرد، به مواضع جمهوری اسلامی که بدبختانه در خاک ایران واقع شده حمله کرد، هم آمریکا. هیچ یک از این دو کشور اعلام جنگ نکردند، جمهوری اسلامی هم نکرد. این اتفاقی که برای حماس و حزب الله افتاد، برای اینکه اعلام جنگ یا اعلام، همینطور که در مورد آتش بس این امر رخ داده، ترامپ فقط به صورت شفاهی حرفی زده. این برخلاف پروتکل ها و برخلاف حقوق بین الملل هستش که در اون کشورها و حکومت هایی که در واقع قدرت حاکمیتی رو در دست دارن و نمایندگی میکنن که دولت کشور رو، ملت رو نمایندگی میکنن، شما میبینید اگر وارد جنگ بشن به طور رسمی به دیگر اعلام جنگ میکنن و اگر هم صلح بکنن یا آتش بس بکنن این رو به صورت رسمی اعلام میکنن و پروتکل هایی برای این نوع اقدامات وجود داره. همونطور که حتی به عنوان مثال در قانون اساسی جمهوری اسلامی هم آمده اعلام جنگ یا پذیرش آتش بس و صلح جزو اختیارات رهبر جمهوری اسلامی است. اما شما میبینید هیچ یک از
این پروتکل‌ها رعایت نمیشه، همونطور که در مورد حماس و حزب الله نشد، برای اینکه از نگاه اسرائیل، از نگاه آمریکا که حالا همسو هم هست البته با نگاه مردم ایران، اکثریت مردم ایران، جمهوری اسلامی یک حکومت عرفی در معنایی که ما میشناسیم نیست. گروهی تبهکار و تروریست هستند که متاسفانه قدرت رو در پهنه سرزمینی مثل ایران در دست گرفتن. ممنونم. جمشید برزگر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از تورنتو کانادا. دبیر انجمن شرکت‌های هواپیمایی ایران میگه شرکت‌های هواپیمایی از شروع جنگ با اسرائیل بیش از 6130 میلیارد تومان درآمد از دست دادن. به گفته مقصود اسدی سامانی، فقط از 23 خرداد تا 11 تیر 12029 پرواز شامل بیش از 8000 پرواز داخلی و بیش از 3000 پرواز بین‌المللی لغو شده و این موضوع به ابطال بیش از 444000 بلیت داخلی و بیش از 395000 بلیت خارجی منجر شده. در همین حال در ادامه موج گرانی مواد غذایی در ایران، قیمت نان یارانه‌ای در بعضی نقاط ایران از جمله استان‌های خراسان رضوی، گیلان و خوزستان بیشتر شده. معاون فرمانداری مشهد افزایش 52% قیمت نان یارانه‌ای در این شهر و همینطور 42% در شهرستان‌های خراسان رضوی رو تایید کرده و مقامات خوزستان و گیلان هم میگن قیمت نان در این استان‌ها هم به زودی بیشتر میشه. سیامک جوادی، مدرس و پژوهشگر اقتصاد مالی در دانشگاه تگزاس، به ما پیوسته. آقای جوادی، من با خیلی از صاحبان کسب و کار هم در چند روز گذشته در تهران و شهرهای دیگر صحبت کردم. همشون متفق قول هستن که وضعیت بازار بسیار خرابه. چقدر این بحران به نظرتون میتونه ادامه دار باشه و در خلأ عادی سازی رابطه با آمریکا یا لغو تحریم ها یا راه گریزی برای حکومت از این بحران وجود داره؟ درود بر شما و همه بیننده‌های برنامه ایران اینترنشنال. ببینید، برای اینکه پاسخ بدم به سوالتون بهتره که ما برگردیم به اینکه ببینیم وضعیت اقتصادی قبل از جنگ چطور بود. به هر حال مهمه که ما بدونیم شرایط قبل جنگ چجوری بود و حالا که جنگ شده و اون اتفاق افتاده و این فشارها داره اعمال میشه و داره به اقتصاد ایران تحمیل میشه، به کدوم سو ممکنه بریم. برای اینکه بفهمیم تاب‌آوری اقتصاد ایران کجاست، مهمه که بدونیم وضعیت قبل جنگ چی بوده. خب وضعیت قبل جنگ کاملا مشخص و عیان بود. حالا من و بقیه همکارا به دفعات راجبش حرف زدیم. ببینید، شما از هر قسمتی از اقتصاد ایرانی که دست می‌ذارین، شما حالا به قولی ناترازی، حالا به قول بعضی از دوستان شما ورشکستگی رو می‌بینید. شما ورشکستگی توی حوزه انرژی رو دارین، این ناترازی که خاموشی‌های گسترده میدادن. شما ناترازی تو شبکه بانکی دارین و مسئله‌ای که اتفاق میافتاد، پیشبینی که حتی قبل جنگ بود، این بودش که وقتی که شما این موج خاموشی ها رو دارید که همزمان میشه با عدم دسترسی به سرمایه به دلیل ورشکستگی شبکه بانکی، شما یک شوکی به عرضه کلان خواهید داشت که این شوک به عرضه همیشه همراه با یک رکود تورمیه. کشور همین جوریش هم تو رکود تورمی بود قبل جنگ و ما پیش بینی بود که وقتی که این شوک به عرضه کلان وارد میشه، با توجه به اینکه منابع تو کشور خیلی محدوده، ما شاهد یک موج رکود تورمی مضاعف خواهیم شد که قیمت‌ها بالا خواهند رفت. حالا شما توجه کنید، این شرایط قبل جنگ بوده. وقتی که جنگ اتفاق میفته، شما یه ریسکی رو دارین به کشور تأمین میکنین. این ریسک ژئوپلیتیک داره تأمین میشه که تمام بازارهای مالی، فارغ از این که تو کجای دنیا و اقتصادشون چیه، به این جور ریسکا، اونم تو سطحی که ایران باهاش روبرو شد، واکنش نشون میدن. نتیجه این قضیه میشه که شما عملاً یک موجی از زیادی از تقاضا خواهید داشت. یعنی شما از هر دو ور به اقتصاد فشار میاد. شما هم یه موجی دارید به عرضه کلان که تولیدی اتفاق نمیفته و به طور همزمان تقاضا میره بالا. نتیجه این قضیه یک رکود تورمی بسیار عمیق و بالا رفتن قیمت‌ها. هفته پیش آماری که در اومد این بودش که خیلی از کالاهای اساسی به خصوص اقلام خوراکی توی یک ماه گذشته بیشتر از 10% قیمتشون رفته بالا، که برنج و تخم مرغ، مثلا تخم مرغ 27%، نزدیک 30% قیمتش فقط توی یک ماه گذشته رفته بالا. خب آیا راهی برای حاکمیت وجود داره که از این شرایط خارج بشه؟ حتی اگه جنگ هم نبود، شرایطی وجود نداشت که کشور به طور کوتاه مدت و حتی میان مدت از این بحران خارج بشه. ببینید،
آقای بردیگر تو صحبتاشون اشاره کردن که جامعه فرصت خیلی کمی داریم آقای جوادی، 10 ثانیه. چشم الان جمع‌بندی میکنم. جامعه جهانی به این نتیجه رسیده و میدونه که جمهوری اسلامی یک بازیگر نرمال نیست. یک بازیگر عذرخواهی میکنم از شما، وقتم به پایان رسیده. سیامک جوادی، مدرس و پژوهشگر اقتصاد مالی از تگزاس.